سلام دوستان، به کانال سینمایی ها خوش اومدید. امروز قراره 10 سریال برتر آمازون پرایمو که تو سال 2025 نمایت دست بدین رو معرفی میکنیم. بدون حاشیه مستقیم بریم سر اصل مطلب. شماره 10 خانه داوود. My king, I will fight the giant. Fight him with the same spirit you bring into this room. داستان از 1000 سال قبل از میلاد شروع میشه، جایی که داوود که یک پسر چوپانه ناخواسته وارد یک ماجرای حماسی میشه. وقتی همه از جالود که یک غول شکست ناپذیر وحشت دارن، داوود با یه فلاخن ساده جلوش وای میسه. اما این فقط شروع ماجراست. این سریال فقط درباره یک نبرد نیست، بلکه روایت زندگی پرفراز و نشیب داوود از یک قهرمان ساده تا پادشاهی پر از خیانت، جنگ و دسیسه است. اگر از سریال‌های تاریخی مثل واکینگ‌ها یا آخرین پادشاهی خوشت میاد، پس این سریال برای تو. شماره 9 آنکار. I feel like you know everything about me. I know nothing about you. I work. Take care of my dogs. If I'm lucky, I surf. یک سریال پلیسی واقعی بدون قهرمانای هالیوودی. تو این سریال خبری از پلیس‌های سوپرمن تور نیست. تریسی هارمون، یک افسر با تجربه پلیس و همکار تازه کارش الکس دیاز، هر شب توی خیابون‌های خطرناک لانگ پیج با واقعیت تلخ این شغل روبرو میشن. از تماس‌های اورژانسی گرفته تا لحظاتی که جونشون در خطره. اینجا هیچ چیز قطعی نیست و هر تصمیمی که میگیرن ممکنه آخرین تصمیمشون باشه. اگر از سریال‌های پلیسی واقعی‌گرایانه مثل دوایر یا فاوتلند خوشت میاد، این یکی رو نباید از دست بدید. I think we know what this job is. Help! Officer down, officer down. Until we get that one call. شماره 8 چرخ زمان فصل 3. What did you see in the rings? In every future where I lived, Rand dies. تو این فصل قهرمانای داستان به نقطه‌ای رسیدن که یا باید سرنوشت خودشون رو بپذیرن یا برای همیشه از بین برن. برج سفید از درون در حال فروپاشیه و دشمنای قدیمی دوباره دارن سر برمیارن و یه نبرد سرنوشت ساز تو راهه. برای کسایی که این سریال رو ندیدن، اگر سریال هایی مثل گیم آف ترونز یا د ویچر خوشت میاد و دنبال یک فانتزی با داستانگویی عمیق هستی، پس شروع کن به دیدن فصل اول این سریال. Don't win battles with politics and prophecies. We win with armies. شماره 7 The Lord of the Rings The Rings of Power فصل 2. This is the work of Sauron. ساورون اینجاست و همه در خطرن. تو فصل 2 حلقه‌های قدرت، سرزمین میانه داره وارد تاریک‌ترین دورانش میشه. نومنور در مسیر نابودی قرار گرفت و حلقه‌ها دارن به دست صاحبان نادرست میافتن و ساورون دیگه یک افسانه نیست، بلکه یک واقعیت ترسناک تبدیل شده. این پس قرار نیست وقت تلف کنه، چون جنگی که قرار تاریخ رو عوض کنه داره نزدیک میشه. پس اگر از دنیای ارباب حلقه و فانتزی‌های عظیم خوشت میاد، این فصل رو از دست نده. Sauron is my enemy as much as yours. I can help you destroy him. شماره 6 ریچر فصل 3. You know, I thought I killed him years ago. What did he do to you? He didn't do anything to me. Maybe we can help each other out. ریچر دوباره برگشته و این بار با یک مأموریت خطرناک. تو این فصل ریچر وارد یک باند خلافکاری میشه که پشتش یک شبکه پیچیده از جرم و جنایته. اما مشکل اصلی اینجاست این مأموریت شخصی‌تر از چیزی که فکرشو میکرد. هر حرکتش ممکنه آخرین حرکتش باشه و تنها چیزی که میتونه بهش اعتماد کنه مشت‌های آهنین و هوششه. اگر سریال‌هایی مثل جک رایان یا د پانیشر رو دیدید و خوشتون اومده، میتونید از این سریال هم لذت ببرید. Sorry, hand slipped. Welcome to the team, Reacher. I'm in. شماره 5 بانو جین. You were the rudest man I have ever met. Well, the night is young. Mingle. Oh, I intend to. از تاریخ همه میدونن که لیدی جین گری فقط 9 روز ملکه بود و بعدش سرش رو از دست داد. اما اگه تاریخ جور دیگه‌ای پیش میرفت چی؟ تو این سریال جین نه تنها زنده میمونه، بلکه وارد یک دنیایی پر از خیانت، جادو و ماجراجویی میشه. ترکیب کمدی، فانتزی، تاریخی توی این سریال یه چیزی ساخته که هیچ جای دیگه‌ای نمی‌بینی. اگر سریالی مثل پریجرتون رو دیدید و خوشتون اومده،
الان هم دنبال یه چیز باحال‌تر و غیر قابل پیش بینی تر هستید، بانو جین دقیقاً همون چیزیه که دنبالش می‌گردید. Come with me. As if. You'll need a dagger. That's not a dagger. This is a dagger. شماره 4 افسانه واکس ماکینا فصل 3. This can't be happening. If we want to save it, we have to go to Hell. بعد از جنگ وحشیانه‌ای که با آژاقیان کروما داشتن، گروه واکس ماکینا حسابی به دردسر افتادن. اما مشکل اصلی اینه که دردسرای اصلی تازه شروع شده. اونا حالا باید با دشمنایی روبرو بشن که حتی از قبل هم خطرناکترن و تنها راه نجاتشون سر زدن به عمق جهنمه. برای اون دسته که این سریال رو ندیدن، این انیمیشن پر از اکشن‌های خفن، دیالوگ‌های بامزه و لحظات احساسی غیرمنتظره است. از اون سریالایی که هم قهرماناشو دوست داری و هم از دست تصمیم‌های عجیبشون هرس می‌خوری. اگه از سریال‌های مثل دی ویچر یا کاسلوانیا خوشت میاد و دنبال یک فانتزی اکشن و بامزه می‌گردی، افسانه واکس ماکینا دقیقاً همون چیزیه که باید ببینی. Machina, your world will be destroyed. شماره 3 بوش میراث. I just heard a story about my dad, about his time in Afghanistan. It was war. این سریال درباره هری بوش هستش، یک پلیس سابق لس آنجلس که الان یک کارگاه خصوصی شده و فقط پرونده‌هایی رو بررسی میکنه که پلیس یا نمیتونه یا نمیخواد بهشون رسیدگی کنه. این سریال یک درام جنایی خفن با داستانگویی بی‌نقص و واقع‌گرایانه است که نشون میده قانون همیشه سیاه و سفید نیست. اگر از سریال‌هایی مثل ترو دتکتیو یا دوایر خوشتون میاد و دنبال یک سریال جنایی تاریک و واقعی میگردید، این سریال رو از دست ندید. Are you going down there to get him or take him out? Well, you know when I get home. That's not good enough. شماره 2 شکست ناپذیر فصل 3. Mark, we can be the good guys, or we can be the guys that save the world. We can't be both. تو این فصل مارک باید تصمیم بگیره که میخواد چه جور قهرمانه باشه. از یه طرف دنیا بهش نیاز داره، اما از طرف دیگه گذشته تلخش و دشمنایی که هر لحظه بیشتر میشن زندگیش رو جهنم کردن. با توجه به اینکه تعداد بیننده‌های این سریال روز به روز در حال افزایش هست، این انیمیشن رو به یکی از بهترین سریال‌های ابرقهرمانی تاریخ تبدیل کرده. اگر سریالی مثل The Boys یا انیمیشن اسپایدرمن رو دیدید و خوشتون اومده و دنبال یک انیمیشن بزرگ سالانه محشر میگردی، این سریال رو از دست نده. The White Room is for my protection. Protection from what? From you, Mark. و شماره 1 فالاوت. Need to go home. You come from a world of rules, of laws. You should not be alone. توی سال 2077 دنیا نابود شد و بعد از اون بازمانده‌ها توی پناهگاه‌های زیرزمینی زندگی می‌کردن، جایی که قرار بود امن باشه. اما همه این پناهگاه‌ها داشتن روی ساکنانشون آزمایش‌های روانشناسی و جامعه شناسی انجام میدادن. حالا تو سال 2296 لوسی از پناهگاه سیاسی بیرون میزنه و وارد دنیای وحشی لس آنجلس بعد از آخر زمان میشه تا پدرش رو پیدا کنه. اما این بیرون چیزی جز رادیواکتیو و موجودات جهش یافته و خلافکارهای بیرحم منتظرش نیستن. در این مسیر اون با یک جنگجو و یک شکارچی جهش یافته عجیب و غریب همراه میشه و اینجا جاییه که داستان شروع میشه. اگر از طرفدارهای سریال‌هایی مثل The Last of Us، مد مکس و وستفورد هستین، فالات همون سریالیه که قراره بهترین تجربه آخر زمانی رو بهتون بده. اینم از لیست امروزمون. کدوم یکی از اینا رو بیشتر از بقیه دوست داری ببینی؟ حتما توی کامنت ها بهم بگو. ممنون که همراهمون بودین. من سعید هستم از کانال سینمایی.